خب ما و دوستان سلام. یک ریفلکشن دیگه است. این چهارمین ریفلکشن است و دومین ریفلکشن که است درباره ماه محرم است. چند منیت پیش که ما لایو ما دادم درباره یک چند اعتراضات که دوستان مناسبت ماه محرم داشت طرف روشن فکرای از مخواست پر ما را شیر کردم و یک ریزه پرسپکتیو از خود شیر کردم. در این ویدیو که است ما یک حصه دیگه زور که است شیر کنم. سوالی است که چرا روشن فکران مکسته یک از سیاه نگر است. خب ما بخوایم اول تعریف سیاه نگر کنم تا که برای شما واضح شد که ما بخوایم چیز بگم. سیاه خو مطلب چی؟ سیاه. نگر مطلب کسته ویژن تو کدو، یعنی مطلب وقتی که تو طرف یگو اکسپکت طرف یگو چیز تو توغنی تو کوشنی که خامیای شرکسته توغ کنی. خب اگر یگو سایکولوژیست توغ منه خب لازمی است که او میخواد که علاجی یک مریض را کنه. اگر او گو دکتر که تو منه باید کنه که او میخواد دیاگنوز کنه گو ناجوری که برایش توغ کنه. لیکن اگر یک روشن فکر که برای یک معاشره که توغ منه این که میتونه دو اکسپکت داشته باشه. یک واقعا که او میخواد کو مسئله که پیدا کنه و برای زو که الټرناتیو سولوشن بیده و واقعی کو الټرناتیو پاتوی داره برای زو که یک وقت است که او ترنی است. یک وقتی است که مو هر پازیتیو نگاتیو رکسته در عنوان یک مسئله میگنی. در فارسی کسته که مثال است مگه مارگزیده از رسمانی سیاه و سفید کسته ترسم خواه. یک آدم مگه که یک دفعه شد مار دنگ میزنه هر دفعه که رسی روش نچای که سفید باش سیاه باشه خیال مار منه. دیگه یالی مسئله از موی است که راست گب کی تا 300 سال است که سیچویشنی از رکسته بدلی نشده. در دوران ازی 3 قرن کسته آدره تقریبا کسته تمامی داشته هایی که مطابق در گذشته داشته و نتوان تقریبا از دست گرفته. هر اچیومنت که مو داره در این تایم کسته به شک ریز اچیومنت ما آدره ریز شکست خورده قوم تو نمون در نظر از ما صحیح است. مطلب کسته واقعی مو کسته دو دفعه کسته طالبان تیک اوور کرده. یک دفعه کسته عبدالرحمن کسته برای آزره کسته قتل عام شده. از پیش کسته دوران عبدالی کسته زمینای آزره قصف شده. خلاصه 300 سال است که آزره قتل عام شده، زمینایش کسته گرفته شده و مهاجرت شده. برای هر آزره کسته نونی ریپیتیشن است. ما که یک بار بگم باوجود از این کسته ما کسته یک شکست خورده قوم حساب نمونم. در نظر از من شکست او تیم کسته حساب میشه وقتی که تو بس cease to exist در انگلیسی که مونیم. مطلب تو بالکل از منی میدانی چیزا که است بالکل محو میشه تا که تو زنده تا که تو استرگل نه تا که تو کوشش منی تا او زمان رکست تو شکست خورده نیست. در نظر از من خاطر کست آدره شکست خورده قوم حساب نمونم. صحیح است که مطلب زمیناش از پیش رفته. خلاصه قتل عام فروغ نتنسته. قتل عام شکست مسلسل جاری است. مهاجرتایش کست جاری است. لیکن در مقابل از او کست آزره هوفول هم است. مثلا نمی دومین نسلی آزره است که اسکول میخوانن، کالج مورن، کوشش مونن که مطلب هر سال که مطلب تیر میشه در نظر از ما کست در هایر ایژوکیشن لیول از ما کست زیادتر میشه. تعدادی دکترها و انجینیرهای و ساینسدانای از ما کست در او زیاد میشه. روشن فکرای از ما کست تعداد زیاد میشه. علمای از ما کست تعداد کست زیاد میشه. از لحاظ اقتصادی طور پر هم آزره کست در او بهتر میشه سیچویشن شد در نظر از ما. اگرچه مطلب تسلی بخش نیست تا هنوز کست مو فول بنیادی مسائل حل نمیتن. لیکن امی که هر کس کوشش کنه چرا که در او آبادی آزره در نظر از ما در او اضافه شد داره است. تا پیشنا جنریشن را کست مو تقریبا خود آزره حتی که از تاریخ و کست خبر نبود. حتی که کلانای از مو کست از تاریخ خاندان خلا خبر نبود. مثلا یک دو نسل پیش خورد وارش الله کست مردم زیاد خبر تازی حتی بود پیشنا جنریشن که حتی که دیت آف برت خورد کست مردم سی ریکارد کست نمیتونست. مردم دیت آف برت چه الله کست غیب بود. نام مردم نام بابا پاکول خلا خبر نبود. مثلا پور ریکاردینگ دزی لیول بود که مردمان کسته فول دمزو ذاتی زندگی از خود خلا ریکارد نداشت. چی متوقع کنی که مو مرای معاشره کسته ریکارد میداشت چیزی اختیار کم سے کم دسی دیجیتال دور کسته
تقریبا هر حاضره که است در ذات خود در نفس خود که است یک کاتب است، یک فیض محمد کاتب است. اگر ما مطلب یک 2 جنریشن پیش یک دانه آدم داشتی که کس در دربار شد ریکارد میکرد، امروز تقریبا هر حاضره که است ایونت که است هر کس مطابق زور از خود که است مونه چای او ایونت که است در صورت ذاتی زندگی خودون خود ریکارد کرده پیش میره، چایی که مطلب برای معاشرتی مسائل مطلب سوال پیش ننه اعتراضای خود مونه، به هر حال در هر صورت که مطلب مونه کم از کم یک پیکچر میگیریم استند که است برای حاضر چیزا موشه. ای که است در نظر از ما الان که منیزی کانتریبیوشن خود در رو قضیه نیه مطابق تکنولوژی پیش کرده، چیزا پیش کرده، سهولیات ماده ای عمل رکست تیز کرده، لیکن باوجود از اینکه است یک مثبت پیشرفت است. بعض کس ما قبل از ما کس کم دور دراز میشه، بعض کس ما پیش میبرم که در نظر از ما کس حاضر هنوز شکست خورده قوم نیست، از خاطر از اینکه هنوز میدان وجود داره. بیشک کس مطلب تر ارگنایز نیست، بیشک کس مطلب اندیویدوالیستیک است، لیکن پیش موره و این امید است که مطلب در آینده لیولی حاضر کس از لحاظ علمی لحاظ قصد قدرتمند شدن، از لحاظ اقتصادی لحاظ قصد قدرتمند شدن که اونا بیتنه سر در سر شدن بشنن که و قابل ازی شدن که گو پاتوی برای خواست کنن و قابل ازی شدن که برای ازو او را عمل کنن و شاید هم که ای قتل عام که مشاهی زمینه حاضر که غصب شده امینار که ناروگ بتنن و در صورت یک آزاد قوم مثل دیگه قوام عالم که زندگی کنن. در نظر از ما تا هنوز چانس بسیار زیاد است، چرا که مطلب او حاضر که در نظر از ما اندیویدوالی بهتر میشه. گب دز ما که دور دراز شد واپس که بوری طرف بنیادی گب خوب بنیادی گب از ما که طرف سیانه کری بود، اگرچه حاضر شکست نخورده، لیکن در نظر از ما یک کلان حسی در صورت زوال است. یعنی یک قومی که در او کسته سیچویشن چی بهتر نمیشه، یک قومی که سیچویشن در او بهتر نمیشه و تو گفته میتونی در حالت زوال است. زوال قد شکست کسته دو مختلف است. زوال طرفی شکست رفته است، لیکن شکست یک گب است که تو میگی ما دیگه وجودت ندارم، وجود تو کسته بالکل ختم میشه، تو فایت بک بالکل نمونه. بیشک مو کس طرف نزول است، مطلب طرف زوال موری در طرف کس دکلاین رای از قوم از انفرادی معنا کب نمیستم در فردای حاضر است که مردمای حاضر بسیار زیاد است که در ذاتی زندگی خود کس کامیاب است. از قوم کس مو در حالت زوال است. یک قومی که در حالت زوال است و مسلسل کس ریزه ریزه شکسته کس مخرم مثلا میدان سیاست کس بار بار شکست مخرن کس در میدان نزدیک که مطلب حفاظت خونه میتونن کس در کس شکست مخرن واقعی مطلب شکست است، لیکن فاینل شکست کس تا هنوز کس دور است. ما کس بریز امید افزا هستم. در این صورت حال روشن فکری قوم کس میتونه سیانگر کنه، یعنی مطلب اونا کس طرفی خرابیا و طرف خامیا کس تمریش دوخ کنه. در نظر از ما کس اینمی چیز منی روشن فکر از بد قسمتی کس پهلو شده. در جایزی که اونا کس مثبت پهلوهای دوخ کنه و کوشش کنه مثبت پهلوهاش استرنگتن کنه، نو چیزا کس منی معاشره از مبایرکی و معاشره از مرکز زوال شروع کنه و طرفی ترقی و واپس ریورس کنه پروسس رکسته. اونا مو چیزایی که باعث استرنگت از راسته مونار یک است طرف مونار کسته سیانگری مونی اونار کسته اونا دینوان یزی که یک پوزیتیو چیز تو کنه اونار کسته دینوان نگاتیو تو کنه. مثال میدم شما کسته مای محرم که مای یک کلان حسی روشن فکر از مو ایرتو منکی کسته زیای وقت است، زیای وسایل است، زیای چیزا کسته اینی اسمانی ازی کسته بری از را کسته گو فایده ایچ بال نمونه. در نظر از ما کسته ای سیانگری است، در نظر از ما کسته مای محرم کسته طاقت از را است. دیگر که مازرگو کسته تقریبا جمعیت نمشه واحد ایونتی که آزرگو خود جوش است و مردم خودون چی ارگنایز نه خودون چی جمع میشه با وجود کاست شکسته. یعنی شما میگن منیزی کسته چند دفعه حمله ها شده مردم کسته منیز قربانی هم شمید 2-3 روز را کسته مدرم میگنی درو در کابل بلی از روگوست که حمله میشه با وجود از کسته مردم رو روک نمیتنی مردم کسته روک نمیشه از این چیز کسته ایر شما دینوان نگاتیو چیز نگیرن دینوان پازیتیو چیز یکی مو استفاده نمیتنی ازی
دیگه است کمزوری روشن فکرای از ماست. یعنی مردم از مو است کار خورمان، مردم است ارگانایز مونه خودون خور است مردم است برای شما تمام چیز مهیا مونه از میدان او کسایی که واقعا گو سوچ داره گو فکر داره مؤمنه زی که است اون از میدان غیب است و بس قصور زی چیز است و همو تر است سیانگری مو د بابت مای نوروز میگنی د بابت رسم و رواج میگرنی دیگه کسته شما شنیدین که دوستایی که بعضیش که در غرب رفتن در چیز رفتن مگه یا شما در هوست معاشره کسته شما اینتگریت کنین شما کسته ایلا که نی چیزا کسته باید کسته اگر گوز مگو کم خوب انگلیش گپ مگه بله گو تی وی ما یا گو چیزا میده مگه یار باید دیگه از مو کسته بریزی کسته شونی. خب همونطور که باقی دوستا زندگی غرب کسته تجربه دارم، ما تقریبا کو 12 سال کسته تجربهش دارم، ما کسته دمی ویدیو رو که میخوایم جور کنم کسته و سیانگری دوستا که ما ذکر شرکت ما کسته در مقابل از کسته ما غرب را کسته مثال کنم. خب این مطلب ذاتی تجربه از ماست، ذاتی خیال از ماست. شما میتونین خیال دیگه داشته باشین، نقطه نظر شما کسته مختلف باشه، شما میتونین نقطه نظر از ما برسونین. اگر شما خیال نید که ما غلط سوچ ما غلط فکر دارم، شما اگر شما خیال نید بهتر فکر دارین بهتر سوچ دارین از ما برسن. سوچ از ما است که وقتی که شما میگن تمامی مردم کوشش نکنه کسی در معاشره غربی باشه که یوروپ چه استرالیا چه کانادا چه امریکا مردم کسی کوشش نه در قیمت جان کسی مردم کوشش نمونه از معاشره و مردم کسی از افریقا ما مردم سریلانکا ما مردم از ایندیا یا پاکستان از عربی ملک خلاصه هر سری کنج دنیا کسی در منی از معاشره ما شما میگن منی چند سال کسی حسی از معاشره میشه. آیا از این چیز مو یاد گرفتنی است در عنوان آذر پیغام از ما برای روشن فکرای آذر کسته ما برای عمومی آذر کسته پیغام از ما ایمی است که شما میر توخ کن کم از کم میر ابزار کن ایش طور پاسیبل است که مردمایی که از هر قوم از هر مذهب از هر نسل از هر سوشل بیکگراند وقتی که اونا در منی معاشره غربی ما اونا کسته منی معاشره غربی حسی زو میشه جذب میشن بالکل رنگی غربی ها کسته جور میشن. او چیز است که آذر کسته نتنسته چرا کسته وقتی که آذر در من یک چیز است او اقوامی که گرد برچسته اونا قد آذر مخاصمت داره، اونا قد آذر نفرت داره، کینه داره. چطور است اونایی که گرد بر آذر است اونا نمیخوایم حسی بای حسی معاشره آذر جور شونه. آیا گو چیز است که مو کسته از غرب یاد بگیری؟ اگر واقعی چیزایی که مطلب گو چیز است که غرب داره که مو گرز منی یاد بگیری اگر او ترون بود او اقوامی که گرد برش مدجایزی که اونا کس بای شمور بکشه یا برای قتل عام شو کنه یا برای زمیناش مغصب کنه اونا شاید کوشش میکرد که آذر جور شونه، زبانی آذر کی بگیره، کلچری آذر کی رابط کنه، حسی معاشره آذر جور شونه. پس اگر این تمام از چیزانا مشه گو چیز است منی معاشره غربی وجود داره که کارا پاسیبل نه و او گو چیز وجود داره منی معاشره آذر که او کسته امزی چیزا کسته مور دور منه. آیا او ماه محرم، آیا او ماه رمضان است، آیا او کسته ماه عید نوروز است، آیا او رسم رواج از است یا نه او گو چیز دیگه است. اون مو چیز رو کسته پیدا کدو او کسته ذمہ داری روشن فکر از ماست. در نظر از ما ذاتی نظر از ما ابزرویشنی که ما وش کدم او است که منی غرب انتگریشن امی که مطلب دیگه مردم مای او سی معاشرهش جور شونه هر کس منی از کسته رول خدام. شما اگر منی یک کمپانی مورد میخواین کار کن او کسته یک ایژوکیشن سیستم برای شما کسته دیوایز بیشک ایسی جاب است شما است لیکن او قدر ساده مونه او قدر ریزه مونه او قدر بیکگراند چیزا مونه و او کوشش نه ایسی جاب شما ترجوش نه شما مجبور میشن که ایز کارگر شما اگر اور پاس نکنه شما نمیتونین کار کنی. اینی تر شما کسته ایژوکیت مونه امیر کسته گو کس سیستم پروگرام را جور کده نه دیزاین کده نه که مطلب کسته برای زو کافی مهنت شده نه که مطلب عام ساده هر کس مطلب اون های اسکول پاس کده اون میتونه برای آدم که دکتر است او هم کسته برای زو ماموی ایژوکیشن است لازمی است برای تمامی کسته کن اسکول بوری اینمی است. هر حکومتی ارگانایزیشنی که او حکومتی دارایی که برای اگریکلچر اونا برای فارمرز کسته پروگرام داره، اونایی که برای هیلت است برای عمومی برای دکترها داره، برای نرسا داره، برای هیلت کیر ورکر داره، لیکن برای عام آدم هم کسته اونا داره، پولیس است همه ایژوکیشن پروگرام داره. دکان که ریزه دکان الله کسته حکومت کسته برای چیزامونه.
خلاصه شما چای که خاندان برین، چای که سر کار برین، چای شما سکول برین، چای شما در حکومتی اداره برین، چای شما تریول کنین، خلاصه شما هر اکتیویتی که مونین برای از شما یک ریزه ایژوکیشن و ایژوکیشن که است مسلسل و عام فهم و بالکل ساده او تر جور کده که شما خود به خود یاد میگیرین. شما اگر بخواین درایوینگ کنین، شما باید درایوینگ لایسنس داشته باشین، برای شما ایژوکیت. شما بخواین کار کنین، برای زو لایسنسینگ ضرورت داره. شما اگر بخواین سکول برین، برای زو کست یک پری ریکویزیت کست برای شما ده کار ده. خلاصه در هر حال شما را کس دسته ایژوکیت منه یا گو کس شما را مگه تر کنین تر نکن، لیکن ریزه پروگرام ایژوکیشن منه که او کس دسته خود به خود شما ترافیک رول فالو منین. خلاصه شما کس جانورار احترام شونین، ماحول کس خیال منین، لار کس میدان منین، ټیکس خور کس د وخت میدین، صحت از خود خور خیال نین، صحت دیگر خیال نین، د پبلیک سپیس مورن دیگر خیال نین. به هر حال از دسته او تر ایژوکیت نه که خود به خود دیگه مردمان حسی از معاشره منه و هر کس که منی از معاشره مایه او کس خود خور محفوظ خیال نه، فیوچر خور محفوظ خیال نه، صحت خور محفوظ خیال نه، خاندان خور محفوظ خیال نه. دیگه اینمی یک بوتر کوالیتیز است که او یک معاشره کس در جور شده که اینتگریشن بشه. اینی چیزا کس آیا امی چیزا منی معاشره از را وجود داره، حقیقت است که اینی است. در نظر از ما که اگر اگو اوغو یا گو بلوچ یا گو پنجابی یا گو سندی یا گو ایرانی یا گو عرب بخوای دمانی معاشره از اروپایی او نکست استرگل منه، بریز نکست گو پروگرامت نیه، بریز نکست گو رایت نیه. اگر فرض کو یا گو کس سوچ کنه ما بایم حسی معاشره از را جوش کنم، فیوچر خود ما محفوظم، خانه محفوظ، اولادای محفوظ میشه، فیوچر از ما محفوظ میشه، یقین کن مردم ما یه بوتر انسنتیو است که داره. لیکن منی معاشره از را ما ابزرویشن از ما این است که خودی از را از اندیویژوال نه خود خور سکیور فیل نه فیوچر خور سکیور فیل نه. و از خاطر زینی که اونجا مای محرم است، از خاطر زینی که دی نوروز است، از خاطر زینی است که مای رمضان است، از خاطر زینی است که ما یک رسم و رواج داره. ریزن چی است که آزرگو قد یک دیگه خو کسته سیالداری منه، آزرگو یک دیگه خور کسته نیش زیبان میزن. شما سوشل میدیا تو کن از تینیج مور گرفته تا پولیټیکل پارټیز مو گرفته تا روشن فکر مان کوشش کردی که گوی تر گپ دی که دلازاری یک دیگه شونه، کوشش نه تخمره مونه، خنده مونه، مسخره مونه یک دیگه خور کسته. هیچ کدوم از نکسته تایم خور بریزی سپید نمونه که یار ما چطور میتونم خود خور محفوظ کنم، خانه خود محفوظ کنم، فیوچر خود محفوظ کنم، همی تر همسایه ما و همی تر جانور که دمانی معاشره ازر میشنه، درختای که منی معاشره ازر میشنه، ماحول شر جنرال آب و هوای شر کسته امور کسته چطور محفوظ کنم. اولادای ریزر کسته سوچ کنه، فیوچر شر کسته نه چکار صرف اولاد خود خونه، اولاد دیگرم کسته، خاندانای دیگرم کسته، سړک و گلی و اسکول و مسجد و دکان و هر چیز که شما تو کن. هر زمان که اگر موی تر سوچ کردی که سړکای مو خوشی باشه که محفوظ باشه برای پیر، برای اولاد ریزه، برای جانور، برای گاڑی، برای سیکل، برای تمام چیز. سکولای مو کست محفوظ باشه، مدرسای مو محفوظ باشه، مسجد مو کست محفوظ باشه، جاب اویلیبل باشه، جاب سکیوریتی مو داشته باشه. مطلب در جای زی که مطلب یک دیگه خور تانه کاری کنی و چیزه کنی اونزو والا که هر وقت قیامت امیتر که مطلب ما یقین کن نه صرف یک آزره فخر نکیسی یک معاشره آزرگی میشه، بلکه اگر دیگه مردم ما اونام کست کوشش نباید برای کار باید، برای خاندو باید، برای هیلت سرویسیز باید دمانی علاقه آزره مای، برای سرمایه کاری خود برای منی علاقه آزره کسته مای. شرط او چیزا است که منی غرب در نظر از ما محرم باشه نباشه این چیزا کسته دزور ریلیونت نیه. مطلب مو در نظر از ما سیانگری از مو در نظر از ما ترمایه که اگر مو هر چیز که مو داره اگر مو نار برو پرتو کنی شاید حال از مو بهتر شنه. در نظر از ما این ترنی است. فرق نمونه که تو مطلب مذهب تو چیز است، نسل است تو چیز است، فرمسال کست زبان است تو چیز است. باز فرق امپورتنت گبی است که آیا خانه شو محفوظ است، اولادای شو محفوظ است، خودون شو محفوظ است، صحت شو محفوظ است، جانور شو، درخت شو، ماحول شو محفوظ است، از همسایه شو محفوظ است. دمو ماحول اگر اینتر ماحول شما جور تنیستین irrespective مذهب و نسل و چیزشون در هر جای شما جور بتنین اونمو کست معاشره میتونه محفوظ ترین معاشره اگر جور شنه اونمو میتونه دیگر اترک نه دیگر خود به خود بایسیز معاشره شنه کوشش نکی منیزو شامل شنه چیزش نه. در نظر ما کافی ریپیت کردم، در نظر ما یک امپورتنت تاپیک است
मतलब एक ज़ाती पर्सपेक्टिव है माबूद अगर शमो अगो दरेन शमो गो बेहतर सोच दरेन बेहतर आइडिया दरेन ज़रूर दसमा बेर सनिन ما كسته خوشحالم شم که استه درباره ازو که خبرم خو یک ریزه رفلکشن بود که من خواستم قدر شما شیر کنم امید نم که شما کسته از یک و چیز یاد کرده باشن. تشکر.